بچه‌ها دقت بکنیم، داری میگیری؟ این پیچ آخر باید باز بشه. خب حالا ما تمام پیچ‌ها رو باز کردیم. تو بعضی از دستگاه‌ها کاب نمیاد بیرون. چرا؟ چون زیر چند تا پیچ هست که باید اونا باز بشه. خب ما پیچ آخر میخوایم باز کنیم، حتما بگیریم که قاب دستگاه به سمت جلو خود نخوره. خب میگیریم با کمک بچه‌ها. خب اینجوری بلند میشه. خب حالا بلند میشه، دقت بکنین، آروم آروم بریم که این فلته کنده نشه. میام میذاریم اینجا. خب آروم. این فلت حواستون باشه، بعضی از این فلته لطفا بیاین نزدیک‌تر بگیرید. بعضی از دستگاه‌های لیزر طول این فلته کوتاه هست و وقتی شما میکشین باعث میشه که روی بورد کنده بشه. این دقت حتما بکنید. پس شما وقتی میخواید دستگاه رو باز کنید، کامل پیچو باز که کردین امکان داره اینجوری در نیاد. حالا بعضی دستگاه ها بدنه ثابته و خود دستگاه میاد بیرون. برای سرویسش هم شما یه بلوور میگیرین. الان این دستگاه به شدت کثیفه. یه بلوور باید بگیرین داخلش، تمیزش بکنین، مسیر آب اگه رسوب گرفته رسوب رو برطرف کنید. الان آب ببینید مسیر.